اینکه امروز 31 اکتبر یعنی دقیقا روز هالووین قراره یه پرونده هالووین رو بشنوید، قطعا میتونه واسهتون خیلی هیجان انگیز باشه. ولی ازتون میخوام یه لحظه داستان رو از یه دید دیگه نگاه بکنید. اینکه یه قتلی روز هالووین یا توی یه جشن هالووینی اتفاق بیفته، قراره پدر پلیسا و بازرسای اون پرونده رو در بیاره، به خاطر اینکه شاهدا و متهمای پرونده قراره سوپرمن و بتمن و هری پاتر و اسپایدرمن باشن. چلسی بروک 28 ژانویه 1992 توی ترنتن میشیگن به دنیا اومد. به جز خودش 3 خواهر دیگه داشت به اسمای جنیفر، کاساندرا و میگن. یه برادر بزرگترم به اسم نتانیل داشت. چلسی موقعی که 16 سالش بود توی یه رستوران به اسم آشپزخونه اولگا کار پیدا کرد. چلسی عاشق محل کارش بود. کلا کار کردن توی رستوران رو خیلی دوست داشت، ولی از همه اینا جذاب‌تر واسش کسایی بودن که اونجا کار می‌کردن. همشون دختر پسرای نوجوان همسن سال خودش بودن و چلسی یه مدت بعد از اینکه اونجا مشغول به کار شد با دختری به اسم بکی اونجا آشنا شد و با هم دیگه خیلی زود صمیمی شدن. میرسیم به سال 2014 و چلسی 22 سالش شده بود. نزدیکای هالووین بود. اینجور وقتا نوجوانا میگردن یه مهمونی، یه جشن خیلی باحالی که آدمهای خیلی باحالم قراره تو شرکت بکنن و پیدا بکنن که واسه جشن هالووینشون برن اونجا و حسابی خوش بگذرونن. البته این جشن‌ها معمولاً روز خود هالووین برگزار نمیشه. یه روز قبل یا حتی میتونه یه هفته قبل‌تر از هالووین باشه. چلسی و بکی هم در به در دنبال یه مهمونی میگشتن که توی فیسبوک متوجه شدن که یه نفر یه پستی گذاشته که اون پست از این پستایی بود که مرتب دست به دست شده. ولی در واقع صاحب اصلی پست یه خواننده معروف به اسم مایکل ویلیامز ملقب به بیگ مایک بود که این بیگ مایک قرار بود یه مهمونی خیلی خیلی بزرگ رو توی ملک شخصی خودش بگیره. چرا میگم ملک شخصی خودش؟ چون که به جز خونه خودش ملک شخصی شامل اطراف خونش هم میشد دیگه. یه زمین خیلی بزرگ بود. میخواستن بیرون از خونش یه جشن خیلی بزرگ بگیرن و یه چیزی اولوش 700 800 نفر رو هم دعوت کرده بود. چلسی از ماها قبل داشت روی لباس هالووینش کار میکرد، داشت کاستومش رو خودش آماده میکرد، خودش دوخته بودش. با دوستاش تصمیم گرفته بودن که کاراکترهای بتمن بشن. چلسی میخواست که آیوی سمی بشه. آیوی سمی همینیه که الان دارید عکسش رو میبینید. کلا کاستومش هم این شکلی بود که یه لباس پر از شاخ و برگه و موهاش هم قرار بود شرابی باشه و یه ظرف سم هم بگیره دستش. تک تک اون برگای مصنوعی رو خودش به لباسش دوخته بود. کلا گیس شرابیشو، ظرف سمش رو هم آماده کرده بود. کلا لباسش خیلی باحال و جذاب از آب در اومده بود. روز مهمونی رسید. شنبه 25 اکتبر 2014. بیگ مایک 2 چادر غول پیکر تو زمینای اطراف خونش برپا کرده بود. 8 بند خیلی معروف هوی متال از میلواکی اومده بودن اونجا و داشتن برنامه اجرا میکردن که اتفاقا خود بیگ مایک هم عضو یکی از همین بندا بود، خواننده یکی از همین بندا بود. کل شبو داشتن میزدن و میرقصیدن. آخر شب هم قرار بود که یه آتیش خیلی بزرگ درست کنن و همه دور آتیش جمع بشن. چلسی و بکی رفته بودن مهمونی که خیلی اتفاقی یکی از دوستای بکی که اسمش پنی بود و دیدن که پنی خیلی با چلسی صمیمی نبود، ولی خب به هر حال همدیگه رو از قبل میشناختن. پنی هم بهشون ملحق شد و 3 دخترها حسابی داشتن خوش میگذروندن. دیگه اواخر شب بندای موسیقی، چون که دیگه سر صداش ممکن بود همسایه ها رو اذیت بکنه، نواختن و متوقف کردن و قرار شد که برن و آتیش رو درست بکنن. وقتی که داشتن میرفتن سمت آتیش، چادرها همون نزدیکا بودن که یهو چلسی حواسش نبود، با صورت رفت تو یکی از این چادرها. چادرها خب خراب نشد، از این چادرها خیلی بزرگ بود، ولی دیدین چادرها یه میله هایی دارن، یکی از اون میله ها خورد توی دماغ چلسی. دماغش خونی نشد، نمیشه هم گفت زخمی شد، ولی یه ردی اینجوری روی دماغش افتاد که دوستا شروع کردن به خندیدن، چون کلا چلسی آدم خیلی دست با چلفتی. دوستاش یکم خندیدن بهش و مسخرش کردن، ولی خب کلا دوست بودن دیگه، از دست هم قرار نبود ناراحت بشن. اما چلسی خیلی آشفته به نظر می رسید. حالا یا از اینکه دوستاش مسخرش کردن ناراحت بوده، خدا میدونه، اما احساس میکرد که خیلی ضایع شده. از طرفی هم بینیش واقعا درد گرفته بود. دیر وقتم بود و به مامانش هم گفته بود که من نمیخوام تا صبح مثل بقیه تو مهمونی باشم دیگه. نصف شب که بشه، قبل از اینکه ساعت 1 بشه، من برمیگردم خونه. الانم دقیقاً ساعت 1 شده بود. به دوستاش گفتش که من میخوام برم خونه و دوستاش بهش گفتن نازگانجی نباش، حالا چی شده مگه، دماغت که چیزیش نشده. و خلاصه یکم آرومش کردن و چلسی قبول کرد که با دوستاش توی مهمونی بمونه و مهمونی رو ادامه بده. دیگه ساعت نزدیکای 2 صبح شده بود و دخترها تصمیم گرفتن که برگردن خونه. همون موقعی که تازه اومده بودن توی مهمونی، چلسی با پنی صحبت کرده بود. خونه‌هاشون نزدیک هم بود.
به پنی گفته بود که میشه موقعی که خاصی برگردی خونه منو هم برسونی. پنی هم قبول کرده بود. اتفاقا خواهر پنی هم توی جمعیت بود. پنی بهش گفته بود که موقعی که خواستیم برگردیم خونه من میرم خواهرم هم میارم و ستایی با هم دیگه برگردیم. مسیر خونه بکی باهاشون فرق می‌کرد، نمیتونستن بکی رو برسوننش. ولی الان که موقع برگشتن به خونه بود، دخترها هر ستاشون از همدیگه دور افتاده بودن. مثلا هر کدوم رفته بود با یه جمعی داشتن میگفتن و میخندیدن و خلاص همدیگه رو گم کرده بودن. توی اون جمعیت 700 800 نفری راحت نبود که همدیگه رو پیدا کنن. حالا حتما واسهتون ساله که خب سال 2014 بود اینا موبایل داشتن، چرا به همدیگه زنگ نمیزدن؟ لباسی که چلسی واسه خودش درست کرده بود، همون آیوی سمی، جیب نداشت. تو کل مسیر، تو کل مدت هم موبایلش رو داده بود که بکی واسش نگه داره. بکی موبایل چلسی رو گشته بود توی جیبش. الان هم که از هم دیگه جدا افتاده بودن، متاسفانه چلسی موبایلی نداشت که با دوستاش زنگ بزنه. پنی خواهرش رو گشت پیدا کرد و برشتش رو با خودش بردش خونه، چون که باید صبح زود جفتشون میرفتن سر کار. ولی بکی یکم منتظر موند. هرچی این ور اون نگاه کرد نتونست چلسی رو پیدا بکنه. از جایی هم که خب چلسی گوشی نداشت، هی بکی به گوشی نگاه میکرد ولی خب خبری از چلسی نشد. از اونجایی که اینا خیلی هاشون هم همدیگه رو میشناختن، بکی با خودش گفتش که خب چلسی کلا آدم اجتماعیه، دوستامون هم توی جمع هستن. حالا که منتظر من نمیمونه، یه نفر بالاخره پیداش میکنه و میرسونتش خونه. خیلی هم دیگه خسته شده بود و دیر وقت بود. پس بکی هم مثل پنی از اونجا رفت. صبح روز بعد یعنی یک شنبه 26 اکتبر، بکی از خواب بیدار شد و زنگ زد به تلفن مادر چلسی. میخواست بهش بگه که آره گوشی چلسی دست منه و من کل روز خونم، امروز سر کار نمیرم، میتونید بیاید گوشی رو از من بگیرید. ولی کسی تلفن رو جواب نداد و مجبور شد که واسه مادر چلسی پیغام بذاره روی پیغامگیرش. بکی خبر نداشت که مامان چلسی در واقع داره دنبال دخترش میگرده، به خاطر اینکه چلسی هنوز برنگشته بود خونه. که اتفاقا موقعی که پیغام گذاشت روی گوشی مامان چلسی، همون موقع یه چند دقیقه بعد مامان چلسی بهش زنگ زد. ازش پرسید که خبر نداری و بکی هم واسش تعریف کرد که نه ما دیشب از هم دیگه دور افتادیم و گوشیش پیش من بود و اینجور شد و خلاصه که به چند نفر دیگه هم زنگ زدن ولی هیچ کس از چلسی خبر نداشت. حتی با پنی هم تماس گرفتن ولی اونم ازش خبر نداشت. حتی با بیگی مایک هم تماس گرفتن. خیلی‌ها به بیگی مایک اون روز زنگ زدن. تمام افرادی که توی مهمونی بودن فهمیده بودن که یه دختر اون شب گم شده. همشون بهش زنگ زدن. خیلی‌ها توی فیسبوکش واسش پیغام گذاشتن. بیگی مایک شخصا چلسی رو نمیشناخت، اما موقعی که دیگه تماسات زیاد شد و همه بهش گفتن که آره یه دختر تو مهمونی تو گم شده، یه جورایی احساس مسئولیت کرد. سگش رو برداشت و تصمیم گرفت که بره زمینای اطراف خونش رو بگرده. به خاطر اینکه اونایی که بهش زنگ می‌زدن، دوستا و خانواده چلسی، بهش میگفتن که احتمالاً چلسی شب گذشته خب موبایلش که باهاش نبوده، شاید هم مست بوده، سر خورده، زمین خورده، افتاده یه گوشه‌ای و از اونجایی هم که گوشی نداشته نتونسته از کسی کمک بگیره، شاید الان بیهوش جایی افتاده. برای همین هم بیگ مایک سگش رو برداشت که بره بگرده پیداش بکنه. بیگ مایک و سگش کلی این ور اون ور گشتن ولی هیچ اثری از چلسی نبود، تا اینکه یه تله روباه دیدن و سگه افتاد توی تله، زخمی شد. مجبور شدن که برگردن خونه. بیگ مایک سگش رو بغل کرد و رفت سمت خونش. موقعی که رسید در خونش، دید که مامان چلسی و چند تا از دوستا و از جمله خواهرای چلسی در خونش منتظرش وایسادن. بیگ مایک توجهی بهشون نکرد. سگش رو برداشت و برد دامپزشکی. ولی موقعی که از دامپزشکی برگشت، دید یک عالمه آدم در خونش جمع شدن. خیلی‌ها داشتن دنبال چلسی میگشتن، خیلی داشتن گروه گروه شده بودن، داشتن زمینای اطرافو میگشتن. بعد یهو چشش افتاد، دید که خانواده چلسی و دوستاش کنار خونه بیگ مایک یه چادر خیلی بزرگ زدن، در واقع کمپ کرده بودن. یه سری وسیله آورده بودن، یه ژنراتور آورده بودن، توالت صحرایی آورده بودن. مشخص بود که حالا قراره اینجا بمونن. اما خب از نظر قانونی این کار جرم بود. به هر حال اونجا ملک شخصی بیگ مایک بود و میبایست ازش اجازه میگرفتن. اما به خاطر اینکه شرایط خانواده رو درک میکرد چیزی بهشون نگفت. ولی خب کلا مایک خبر نداشت که این کارهایی که اینا دارن میکنن، به خاطر اینه که به بیگ مایک شک کردن. اونا در واقع اومده بودن اونجا چادر زده بودن چون که میخواستن 24 ساعت بیگ مایک رو زیر نظر بگیرن. حتی روز دوشنبه یعنی فردای اون روز شد و مامان چلسی رفت پیش پلیس و گفتش که من به بیگ مایک شک دارم، احساس میکنم که این یه بلایی سر دخترم آورده. آشناهای چلسی با پلیس همینطور داشتن دور اطراف خونه مایکل رو میگشتن. مایکل منظورم اون بیگ مایکه، واقعا نمیدونم چرا هنوز دارم بهش میگم بیگ مایک، اسمش مایک بوده. داشتن دور و بر خونه مایک رو میگشتن ولی خب هیچی نتونستن پیدا کنن. اما پلیس خیلی زود متوجه شد که قراره بزرگترین تحقیقاتش رو
واسه پیدا کردن چلسی شروع بکنه، به خاطر اینکه 700 نفر توی اون مهمونی حضور داشتن، زمینای اطراف بزرگ بود و میبایست تقریبا از تمام اون 700 نفر بازجویی میکردن. تصورشو بکنید اگه یه جشن معمولی بود، مثلا یه عروسی یا یه تولد بود، خیلی راحت میتونستن مهمونا رو بیارن و باشون صحبت کنن، اصلا میدونستن که کی توی اون مهمونی حضور داشته. ولی توی یه جشن هالووینی خیلیا کاستوم تنشونه، به جز اینکه کاستوم تنشونه خیلیا هم ماسک روی صورتشونه، چون که بعضیا گفتن اصلا یه افرادی توی مهمونی بودن که ماسک بتمن داشتن، ماسک اسپایدرمن داشتن، اصلا ما نمیدونیم که کی بوده کی نبوده. برای همینم اینجور نبود که بتونن تک تک اون افراد رو بیارن، ولی به هر کس که دسترسی داشتن آوردنش و باهاش صحبت کردن. پلیسا سعی کردن که درباره خود چلسی هم یه سری اطلاعات به دست بیارن. وقتی که درباره طرف یکم اطلاعات داشته باشی میتونی حرکات بعدیش رو حدس بزنی. مثلا اگر یه نوجوانی باشه که مرتب از خونه فرار میکرده، وقتی که این اطلاعات رو داشته باشی میتونی فرار کردنش رو جزو یکی از احتمالات قرار بدی. ولی موقعی که با خانواده‌اش و دوستاش صحبت کردن متوجه شدن که چلسی یه دختر کاملا خونگی بوده، ارتباطش با خانواده‌اش عالی بوده، هیچ مشکلی نداشته، حتی دوست پسر هم نداشته. یه سری پسر بودن توی زندگیش در حد اینکه حالا چلسی ازشون خوششون بیاد، مثلا همکاراش و دوستاش، ولی هیچ پسر جدی حتی تو زندگیش نبوده. یه چیز دیگه هم که فهمیدن این بود که چلسی کلا رانندگی بلد نبوده. از اونجایی که خب 22 سالش بود و ارتباطش هم با خانواده‌اش خیلی خوب بود، فرضیه این که این دختر فرار کرده و رفته الان یه جایی و یه زندگی جدید شروع کرده تقریبا صفر به نظر میرسید. پلیس رفت سراغ اون پسرایی که بهتون گفتم که یکی دو نفری بودن که چلسی در حد این کراش بود روشون، خوشش میومد ازشون. با اون پسرا صحبت کردن، دی ان ایشون رو گرفتن، لباسایی که تنشون بود رو گرفتن، چون میگفتن لباساشون رو بفرستیم آزمایشگاه شاید دی ان ای چلسی روش باشه، ولی خب هیچی روش پیدا نکردن. خونه‌هاشون رو گشتن، ماشیناشون رو گشتن، موبایلاشون رو گشتن، با خودشون صحبت کردن، ولی این دوتا پسر اصلا هیچ کاری نکرده بودن. مشخص بود که هیچ تقصیری ندارن، چون اصلا تو مهمونی بیگ ماک هم حضور نداشتن. بعد ازشون پرسیدن، گفتن که احیانا اینجور نبوده که بعد مهمونی برید دنبالش سوارش کنید، چون که مثلا کسی نبوده اونجا بیاد دنبالش. گفتن شاید چلسی زنگ زده این دوتا پسره یکیشون بیاد دنبالش، ولی گفتن که نه، ما نه خودمون رفتیم دنبالش، نه اینکه اصلا چلسی اون شب به ما زنگ زده، اصلا زنگی هم به ما نزده. اون شب توی مهمونی 6 نفر تلفناشون رو به چلسی قرض داده بودن که چلسی با دوستاش تماس بگیره، با پنی و بکی. با بکی نتونسته بوده تماس بگیره، مثل که در دسترس نبوده، ولی تونسته بود به پنی زنگ بزنه. بعدا که با پنی صحبت کردن گفت به من زنگ زد و بهم گفتش که میشه لطفاً برگردی مهمونی، منو سوار کنی و برسونی. بعد من رسیده بودم خونه دیگه، خیلی هم مست بودم، توی مسیر با خواهرم یکم مشروب خورده بودم و موقعی که رسیدم خونه انقدر مست بودم که واقعا دیگه نمیتونستم رانندگی کنم. ولی وقتی بهش گفتم که نمیتونم بیام دنبالت، اصلا ناراحت نشد، گفتش که باشه اشکال نداره و گوشیو قطع کرد. ولی خیلی از کسایی که اونجا بودن، از جمله اونایی که تلفناشون رو به چلسی قرض داده بودن، یادشونه که چلسی بعد از اینکه تلفن رو قطع میکنه میزنه زیر گریه، میره کنار آتیش وای میسته همینجور گریه میکنه. بهش میگن چرا ناراحتی؟ میگه که آره من دوستام ولم کردن رفتن، من هیچ دوستی ندارم، ناراحتم، سردمه، هیچ کس هم نیست که منو برگردونه خونه. ولی یه چیزی که خیلی خیلی به نظر من واقعا عجیبه اینه که به مادرش زنگ نزده که بیاد دنبالش. و یه چیز دیگه واقعا اینم خیلی برای من عجیبه، چرا اینجور وقتا اوبر رو نمیگیرن؟ واقعا مثلا سواله، چرا اوبر رو نمیگیرن؟ چرا حتما یه نفر باید برسونتشون؟ البته شاید خونهه اون مهمونیه شاید یه جای خیلی دور افتاده ای بوده که مثلا اوبر نمیومده تا اونجا. چند روز بعد یه خانمی با پلیس تماس گرفت و گفتش که پسرم بهم گفته اون شب توی مهمونی چلسی رو دیده. با پسر اون خانم صحبت کردن. پسره گفتش که ساعت حدودای 3:30 صبح بود که لباس چلسی توجه منو جلب کرد، چون من بتمن رو خیلی دوست داشتم. گفت لباسش خیلی قشنگ بود. رفتم پیشش و درباره لباسش یکم ازش سوال کردم. گفت چلسی خیلی مست بود. واقعا مشخص بود که تعادل نداره، مرتب میخندید و مسخره بازی در می آورد. همون موقع هم یه مرد قد بلند خیلی لاغر که عینک هم زده بوده و مدل موهاش هم از این مدل موهای بود قدیمی ها میزدن بهشون گفتن مدل موی امو، فرق کج خیلی لخت، موهاش هم اونجوری بوده. گفت یه همچین پسری با همچین مشخصاتی هم هی داشته دور و برش میپلکیده و هی باش لاس میزده. گفت من وقتی دیدم حالش خیلی خوب نیست و زیاد درست جواب منو نمیده، من از اونجا رفتم، ولی احساس میکنم بعد از اینکه من از اونجا رفتم
اون مرد اومد سمت چلسی و وایساد و شروع کردن با هم دیگه به صحبت کردن، ولی من ندیدم که با هم دیگه از اونجا برن. پسر خیلی خوب و دقیق و واضح چهره اون مرد رو واسه پلیسا توصیف کرد. یه طرحی از اون چهره کشیدن و رسانه‌ایش کردن. همه جا این طرح رو پخش کردن، گفتن اگر کسی رو اون شب توی این مهمونی دیدید که این شکلی باشه لطفاً بیاید و بگید. ولی یه چیزی که بهش دقت نکرده بودن، این چهره یه چهره خیلی خیلی عادی بود. یعنی از اون چهره‌هایی بود که معمولاً توی مهمونی‌ها زیاد می‌بینی. حتی خود بیگ مایک گفته بود توی همین 8 بندی که من آورده بودم اونجا شاید بشه گفت 5-6 نفر موهاشون و کلا استایلشون همین شکلی بوده. اون موقع تو سال 2014 من یادم این مدل مو خیلی مرسوم بود. با این حال خیلیا زنگ می‌زدن به پلیس، میگفتن که آره این شبیه فلانیه، این شبیه اینه. پلیس هم تک تک سرنخ‌ها رو جدی میگرفت و پیگیری میکرد، سراغ اون افرادی که اینا میگفتن میرفت، ولی متوجه میشدن که اینا هیچ ربطی به این پرونده ندارن. تصمیم گرفتن طبق حرفایی که بیگ مایک زده برن سراغ اعضای بند، چون موهاشون اینجوری بوده گفتن شاید اصلا یکی از همینا چلسی رو برداشته برده یه جایی. ولی از اونجایی که این 8 بند کلا اعضاش اونجا نبودن و از میلواکی اومده بودن، نمیتونستن خودشون راحت پیداشون کنن، پس دست به دامن اف بی آی شدن. با کمک اف بی آی تونستن تمام اعضای بند رو پیدا کنن. خیلی کشش ندم، از تمام اعضای بند هم دی ان ای گرفتن، باشون صحبت کردن و متوجه شدن که اونا هم هیچ ربطی به چلسی ندارن. تا اینکه یه روز یه آقایی به اسم هارلن برد خودش با پای خودش اومد اداره پلیس، گفتش که این طرحی که شما رسانه‌ای کردید، اولا منم، دوما اصلا من یه چیزی میخوام بهتون بگم، من اون شب چلسی رو دیدم، مطمئنم که دیدمش. گفتش که آره من با دوست صمیمی توی مهمونی بودم، توی پارکینگی که مهمونا ماشیناشون رو پارک کرده بودن، داشتم از اونجا رد میشدم که دیدم یه دختری اونجا وایساده که 2 تا پسر دارن اذیتش میکنن. انگار میخواستن حالا به زور بهش تجاوز بکنن. دختر گریه میکرد و هی میگفته کمک کمک. منم رفتم و دختره رو نجاتش دادم. ولی ظاهرا دختره از دست اون 2 پسر کتک خورده بوده، چون موقعی که هارلن برد به دختره کمک میکنه میبرتش میشونتش عقب یه ماشینی. ماشین مال هارلن نبوده، اصلا معلوم نبود مال کی بوده. یه ماشین قرمزی اونجا بوده، درش باز بوده، این درشو باز میکنه، میخواسته به اون دختر کمک بکنه، دختری که در واقع هارلن ادعا میکرد که چلسیه. میبرتش میشونتش عقب. چلسی هم داشته گریه میکرده، ناراحت بوده، سرشو میذاره روی شونه هارلن و اون لحظه لباس هارلن خونی میشه. هارلن تونست کاستوم چلسی رو خیلی دقیق توصیف کنه، قشنگ رنگش، اینکه یه ساپورت حالت سبز مانندم پاش بوده، اینکه یه برگای مصنوعی رو مشخص بوده خودش بهش دوخته، کلاگیست شرابی. حتی تو همون لحظه هم که خیلی عجیبه، اون لحظه هم که مثلا 2 مرد مزاحم شده بودن، گفتش که همون شیشه سمی هم توی دستش بود. خیلی عجیبه، ولی خب خیلی دقیق تونست لباس رو واسه پلیس توصیف بکنه. بعد از اینکه هارلن چلسی رو میذاره عقب اون ماشین، برمیگرده توی مهمونی تا کمک بیاره، یه نفر بیاد بهش کمک بکنه که چلسی رو ببرن برسونه، چون خودش ماشین نداشته. یه 10-15 دقیقه این ور اون ور چرخیده ولی خب کسی نبوده. برمیگرده سمت پارکینگ ولی میبینه که نه چلسی اونجاست و نه اون ماشین قرمز رنگی که چلسی رو توش گذاشته بوده. از هارلن خواستن اون تیشرتی که اون شب تنش بوده و طبق ادعای خودش خون بدن چلسی روش ریخته رو بهشون بده. هارلن هم قبول کرد و گفتش که با کمال میل میرم براتون میارمش، ولی خب نامزدم دوست دخترم به 2 روز پیش شستتش، به درتون میخوره، به کارتون میاد. موقعی که میگه نامزد دوست دخترم، پلیس حس کردن که یکم انگار هول شده، بهش گفتن آخر نامزدت یا دوست دخترت، که هارلن جواب درست حسابی نمیده، یه پرت و پلایی میگه و بحثو میپیچونه. ازش پرسیدن از کجای چلسی داشته خون میومده، گفت از بینیش. بعد بهش گفتن که ولی شاهدا و دوستای صمیمیش گفتن اون شب از بینیش خون نیومده، بینیش ضربه دیده، بینیش خورده به میله یکی از چادرها ولی خونی نشده. که هارلن گفتش که نه، اینجور نبود که از بینیش خون بیاد. موقعی که سرشو گذاشت روی شونم لباسم خونی شد و من احساس میکنم که خون از بینیش اومده بوده. اینجای کار بازجو دیگه تصمیم گرفت یکم سوالاشو سخت‌تر کنه. خیلی جدی زل زد تو چشای هارلن و بهش گفتش که راستشو بگو، با این دختر چیکار کردی؟ دزدیدیش؟ کشتیش؟ بهش تجاوز کردی؟ تیکه تیکش کردی؟ هارلن هم میگفت نه نه نه،
من هیچ بلایی سرش نیاوردم، من هیچ کاری باهاش نکردم. بازجو بهش میگه که ببینم اصلا مطمئنی همچین دختری رو دیدی؟ مطمئنی اصلا چلسی رو دیدی؟ که هارلند میگه که نه، من اصلا اون شب ندیدمش. بهش میگن که یعنی چی؟ این حرفایی که زدی واسه چی بود؟ میگه که حقیقتا فقط میخواستم یه قهرمان به نظر برسم. بعدا مشخص شد که هیچ تیشرت خونی در کار نبوده و تمام حرفای هارلند در واقع دروغ بوده. ولی قرار نبود هارلند به این راحتی آزاد بشه و قصر در بره. مملکت قانون داره. به خاطر اینکه وقت پلیس رو گرفته بود، فریب داده بود پلیس رو، به پلیس دروغ گفته بود، بازداشتش کردن. و یه چیز دیگه، اصلا کسی سراغ این آدم نیومده بود. این آدم خودش با پاهای خودش اومد با پلیسا صحبت کرد و یه داستانی سرهم کرد. بعدن هم که مشخص شد دروغ گفته، همه چیز به ضررش شد. چون از الان به بعد دیگه هارلند رو جز یکی از مظنونای اصلی این پرونده به حسابش می آوردن. الان یه هفته شده بود که چلسی گم شده بود و هیچ اثری ازش پیدا نکرده بودن. دوستاش و خانواده‌اش توی کلیسا واسه شمع روشن کردن، دعا می‌کردن، به امید این بودن که چلسی صحیح و سالم برگرده خونه. مامانش هم اعلام کرد که هر کس که چیزی میدونه خواهش میکنم بیاد بگه، حتی ما بهش یه پولی هم میدیم، از خجالتش هم در میایم، یه جایزه یا هم تعیین کردن. ولی خب هیچ کس هیچی نمیدونست. پلیس محل جستجو رو از زمینای اطراف خونه بیگ مایک گسترش داد و جاهای دیگر رو هم دیگه داشتن میگشتن. یه سمت دیگه شهر که تقریبا یه جای مترو به حساب میومد رو هم شروع کردن بگشتن. مردم چند دسته شده بودن، در پا به پای پلیس داشتن دنبال چلسی میگشتن، در تک تک خونه ها رو میزدن، حتی پوسترایی که حاوی عکس و مشخصات چلسی بود رو همه جا پخش کرده بودن. تا اینکه هفته اول ژانویه 2015، یعنی یه چیزی هولوش 3-4 ماه بعد از گم شدن چلسی، پلیس یه سرنخ پیدا کرد. یه خانمی به اسم کری کار اومد اداره پلیس و گفتش که دوست پسر سابقم به من اعتراف کرده که چلسی بروک رو به قتل رسونده. هر چی سریعتر باید برید سراغش رو دستگیرش کنید و بندازینش زندان. اینجوری نباشه که بیاریدش اینجا ازش بازجویی بکنید و بعدم ولش بکنید. اگه بیاریدش اینجا ازش بازجویی کنید و بنا به هر دلیلی آزادش کنید بره، من بدبخت میشم. چون که میفهمه کار من بوده، من لش دادم و میاد سراغ من و بچه‌ام و جفتمون رو میکشه. پلیسا رفتن سراغ دوست پسر کری، آوردنش و باش صحبت کردن. هیچ اسمی از کری نیوردن. اصلا همینجور نبود که بشوننش و بگن که تو به قتل چلسی بروک متهمی. یکم مقدمه چینی کردن و شروع کردن سوال کردن درباره چلسی. خود پسر اصلا متوجه شد که انگار میخوان کم کم بهش بگن که ما احساس میکنیم که تو چلسی رو به قتل رسوندی. که قبل از اینکه اصلا پلیسا حرفشون رو ادامه بدن گفتش که کار کریه، درسته؟ کری اومده سراغتون، درسته؟ ما با هم دیگه خیلی مشکل داریم. مطمئنم واسه اینکه از من انتقام بگیره اومده سراغتون. الان میبایست دوباره میرفتن سراغ کری و باهاش صحبت میکردن ببینن داستان چیه. پس دوباره رفتن سراغش و آوردنش و باهاش صحبت کردن و بهش گفتن که آره دوست پسرت این حرفا رو زده. که گفت آره، حقیقتش یکم ازش ناراحت بودم، خواستم حالش رو بگیرم، خواستم تو دردسر بندازمش و یه گوشمالی حسابی بهش بدم. کری هم دقیقا مثل هارلن به خاطر دروغا و فریبا و خالی بندی و چرت و پرتاش بازداشت شد. آدمای اینجوری اصلا به این فکر نمی‌کنن که دارن وقت همه رو تلف میکنن، به خاطر اینکه چندین روز درگیر این سرنخ بودن. اولش کری اومد، یکی دو روزی گشتن پسره رو پیدا کردن تا بازداشتش کردن، آوردنش، ازش بازجویی کردن یه چند ساعت. واقعا باورم نمیشه چقدر این افراد میتونن تو مخ باشن. چجوری میتونید مسائل شخصیتون رو اینجوری قاطی بکنید با داغ یه خانواده؟ یعنی خانواده چلسی موقعی که کری اومده بود با پلیس صحبت کرده بود خوشحال بودن، میگفتن که بالاخره قاتل دخترمون رو پیدا کردیم. ولی خبر نداشتن در واقع یه زن مریض بوده که فقط می‌خواسته از دوست پسر سابقش انتقام بگیره. مارچ 2015 رسید و برفا کم کم دیگه داشتن آب می‌شدن. خانمی به اسم شری رتزلف، خیلی فامیلش سخته، که نزدیکی خونه بیگ مایک زندگی میکرد. شری هر سال این موقع ها به خاطر اینکه دیگه برفا آب میشدن میرفت یه پیاده روی خیلی طولانی میکرد دور و بر خونش تا هم آشغالایی که مونده بودن توی طبیعت رو جمع بکنه، هم یه سری وسیله حالا واسه خودش پیدا میکرد، چون خیلی هم میمدن اونجا یه سری چیز میز جا میذاشتن. مخصوصا که بیگ مایک هم یه مهمونی خیلی بزرگ گرفته بود، خیلی چیزا جا مونده بود. یه نفر یه دوربین جا گذاشته بود، یه نفر مثلا یه دست لباس کاملا نو اونجا جا گذاشته بود. شریل هم یه کیسه زباله برداشت و همینجور داشت این ور اون ور میچرخید. یه سری آشغال جمع کرد، یه سری وسیله به درد بخور جمع کرد که مثلا حالا برای خودش برداره.
تا اینکه یه لنگ کفش پیدا کرد، یه لنگ کفش قرمز چرمی. ولی خب از اونجایی که کفش یه لنگه بود و به دردش نمیخورد، انداختش توی آشغالا. بعد آشغالا رو گذاشته بود که بعدها بره بندازه توی سطل آشغال سر خیابونشون. شب شوهرش رسید خونه، داشت با شوهرش صحبت میکرد. شوهرش گفتش که خب امروز چیا پیدا کردی؟ اون گفت آره یه سری آشغال و اینا. توی اون آشغالا هم یه لنگ کفش پیدا کردم، یه کفش قرمز چرمی، که شوهره یهو گفتش که برو بیارش تا قبل از این که یه وقت مثلا رفتگرا ببرنش و اینا، وردار بیارش. که خدا رو شکر موفق شدن سریع برن کیسه رو بیارنش و کفش رو در بیارن. شرل از قضیه گم شدن چلسی خبر داشت، ولی خب شوهرش مثل که بیشتر دقت کرده بود، چون توی پوسترایی که از چلسی پخش کرده بودن، به جز این که مشخصاتش رو نوشته بودن، مشخصات لباساش رو هم نوشته بودن و اتفاقا نوشته بودن که اون شب یه کفش چرم قرمز پاش بوده. برای همینم شوهرش بهش گفتش که باید زنگ بزنی به پلیس. شریل با پلیس تماس گرفت و بهشون گفتش که الان چی پیدا کرده. اونا هم اومدن کفش رو گرفتن ازش. اولا که از روی کفش نمونه گرفتن، بعدم کفش رو می‌خواستن بفرستن آزمایشگاه. اما قبلش باید یه کار دیگه می‌کردن. کفش رو بردن در خونه مادر چلسی. کفش رو بهش نشون دادن و بجز مادر چلسی تمام خواهرای چلسی همشون تایید کردن که این کفش مال چلسیه. رفتن جایی که شریل کفش چلسی رو پیدا کرده بود. اطرافش رو شخ زدن، حسابی گشتن، ولی هیچی پیدا نکردن. 5 ماه گذشت و همچنان سرنخ جدیدی پیدا نکرده بودن، تا اینکه یه روز آقای به اسم اریک کاساب با پلیس تماس گرفت. اریک و دوستش از این ضایعاتی‌ها بودن که آهن پاره و یه سری چیزایی به درد بخور و پیدا میکردن و میبردن میفروختن. که اتفاقا همون نزدیکای خونه بیگ مایک هم زندگی میکردن و همونجا هم داشتن دنبال آهنپاره میگشتن. یه روز که اریک و دوستش داشتن دنبال ضایعاتی و آهنپاره و اینجور چیزا میگشتن، میرسن به یه خونه مخروبه. میرن توی خونه به امید اینکه حالا یه چیزی پیدا کنن ببرن بفروشن، که یهو احساس میکنن یه گیاه مصنوعی توی خونه است. خونه تاریک بوده، خیلی دید نداشتن ببینن چیه. موقعی که میرن ببینن گیاه مصنوعی چیه، متوجه میشن که یه کلاگیس شرابی هم کنارش افتاده. خب خیلی صحنه ترسناکیه، آدم یکم حس بد بهش دست میده. با وجود اینکه میتونستن حالا همونا رو هم وردارن ببرن قاطی وسایلشون بفروشن، اما یکم میترسن اولش. دوست اریک بهش میگه که این گیاه مصنوعی نیست، این کاستوم آیوی سمیه، به دردمون میخوره، بیا ورش ببریم بفروشیمش. برش هم میدارن، با خودشون میبرن، ولی یه چند دقیقه میگذره انقدر که حس بد بهشون میداده اون لباسه، ولش میکنن، پشیمون میشن و با خودشون نمیبرنش. ولی ظاهرا اریک چند روز بعد یکی از پوسترها رو دیده بوده و اصلا توی یکی از پوسترها عکس چلسی با همون لباس بوده. وقتی که لباس رو میبینه احساس میکنه که لباس واسش خیلی آشناست، ولی بازم جرئت نمیکنه بره به پلیس بگه، به خاطر اینکه به لباس دست زده بوده. بعد کلا هم اریک از اینایی بوده که سریال جنایی و اینا زیاد نگاه میکرده، میدونسته دی ان ای چیه. با خودش میگه که اگه من الان برم به پلیس بگم و لباسو بردارن، دی ان ای منم روش هست، من دست زدم بهش، پس میان میندازن همه چیو گردن من. ولی تحمل نمیکنه، طاقت نمیاره. یه مدت میگذره تا بالاخره میره به خواهرش قضیه رو میگه. خواهرش هم بهش میگه که یا خودت میری زنگ میزنی به پلیس میگی یا خودم زنگ میزنم. اریک هم زنگ میزنه به پلیس و همه چی رو میگه. رفتن توی اون خونه مخروبه و اتفاقا کاستوم هنوز سر جاش بود، ولی خب متوجه شدن که کاستوم از وسط پاره شده. با وجود اینکه خب قطعا اون کاستوم متعلق به چلسی بود، اما میبایست مطمئن شدن، پس فرستادنش آزمایشگاه تا از روش نمونه بردارن. کل ساختمون رو هم گشتن، ولی هیچ چیز خاصی نتونستن پیدا کنن. از خود اریکا ساب هم بازجویی کردن، اون چیزی که میترسید بالاخره سرش اومد، چون واقعا میترسید به خاطر اینکه دی ان ایش روی لباس گیر بیفته. اینجور نبود که گیر بیفته، ولی خب کلی ازش بازجویی کردن و گفتش که من اصلا اون شب توی مهمونیه نبودم، من پیش دخترم بودم، که اتفاقا مادر دخترش هم نزدیکای خونه بیگ ماک زندگی میکرد و واسه شهادت داد. گفتش که آره اون شب دخترمون پیش اریک بوده. با اینکه اریک خیلی بهشون کمک کرد و واقعا هم هیچ تقصیری نداشت، اما متاسفانه اونم الان مثل هارلن جزء یکی از مظنونای پلیس بود. حرف هارلن شد. یه چیزی که پلیسا متوجه شدن و خیلی واسهشون عجیب بود، این بود که فاصله خونه هارلنبرت تا اون خونه مخروبه فقط و فقط 200 یارد، یعنی 180 متر بود. پس دوباره ازش خواستن بیاد که باهاش صحبت کنن. ما که اومد اونجا بهش گفتن که هیچ میدونستی ما کاستوم چلسی رو بالاخره تونستیم پیدا کنیم؟ که گفتش که چه جالب. بهش گفتن که چه توضیحی داری واسه اینکه کاستومش رو
180 متری خونه تو پیدا کردیم. که یکم فکر کرد و مکس کرد و گفتش که هیچ توضیحی ندارم. بهش گفتن که تا حالا توی اون خونه مخروبه رفتی؟ گفتش که آره، اون خونه مخروبه کلا جای معروفیه، همه میشناسنش. رفتم ولی من قسم میخورم که هیچ کاری نکردم. یه نفر سعی داره واسه من پاپوش درست بکنه. هارلن تست دروغ سنج داد و اتفاقا قبولم شد. دی ان ایش رو هم در اختیار پلیس گذاشت. موقعی هم که با دی ان ای که روی لباس چلسی پیدا کرده بودن مطابقت دادن، هیچ مطابقتی پیدا نشد. 24 آپریل 2015 یک کامیون کمپرسی توی یکی از زمینای اطراف خونه بیگ مایک داشت کار میکرد. اون زمین تا خونه بیگ مایک یه چیزی هول و هوش 10-12 کیلومتر فاصله داشت. راننده داشت کار میکرد با ماشینش که یهو احساس کرد که اون قسمت ماشینای کمپرسی هست که باهاش خاک و این چیزا جابجا میکنه، نمیدونم واقعا اسمش چیه. احساس کرد که توی گلا گیر کرده و حرکت نمیکنه. هر چقدر که سعی میکرد درش بیاره نمیتونست. از ماشینش پیاده شد و رفت عقب ماشینش و متوجه شد که یه چیزی تو گلاه. رفت نزدیکتر و دید که یه جسده. راننده کمپرسی با صاحب زمین تماس گرفت. صاحب زمین هم با پلیس تماس گرفت و بهشون گفت که توی زمینش راننده ماشین کمپرسیش یه دونه جسد پیدا کرده. موقعی که پلیسا رسیدن اونجا، قبل از این که اصلا برن جسد رو ببینن، راننده کمپرسی رفت سمتشون و گفتش که من مطمئنم 100% که این جسد همون دختریه که گم شده، چلسی بروک. چهره جسد اصلا قابل شناسایی نبود، ولی راننده با اطمینان میگفت که مطمئنم این جسد چلسی بروکه. درسته که چهرهش مشخص نیست، ولی این موها همون موهاست، موهای همون دختره. کنار جسد چند تا برگ مصنوعی افتاده بود که کاملا شبیه همون برگایی بود که چلسی روی کاستوم هالووینش دوخته بود. همه 100% مطمئن بودن که این جسد چلسیه، ولی خب میبایست هویت جسد رو تایید میکردن. از اونجایی که جسد شدیداً تجزیه شده بود و چهرهش اصلا قابل شناسایی نبود، پس با کمک سوابق دندون پزشکی تونستن ثابت بکنن که جسد متعلق به چلسیه. الان که دیگه جسد رو پیدا کرده بودن، تازه کار پلیس از قبل هم سخت‌تر شده بود. چون تا اون موقع فکر می‌کردن که چلسی یه فرد گم شده است، ولی الان پرونده از مفقودی به قتل تغییر کرده بود و مردم حسابی ترسیده بودن و از پلیس جواب می‌خواستن. همه میگفتن پلیس باید بجنبه و قبل از اینکه این قاتل شخص دیگه‌ای رو به قتل برسونه، دستگیرش بکنن. روی کاستوم چلسی به جز دی ان ای و خون خودش، یه دی ان ای مذکر ناشناس هم پیدا کردن که این دی ان ای رو با تمام دی ان ای هایی که تا الان مردم در اختیارشون گذاشته بودن مطابقت دادن. مردم منظورم همون اشخاصی بودن که تو مهمونی بودن، اعضای بند متال و خلاصه تمام کسایی که توی این پرونده دخیل بودن. با دی ان ای هیچ کدوم مطابقت نداشت. با خودشون گفتن که شاید دی ان ای متعلق به یه مجرم سابقه دار باشه. پس توی پایگاه داده اطلاعاتی خودشون هم دی ان ای رو بارگذاری کردن، ولی با هیچ مجرمی مطابقت نداشت. آزمایشگاه اعلام کرد که این دی ان ای که پیدا شده یه دی ان ای خیلی عالی و خیلی بزرگه. یعنی اینجور نیست که بیکیفیت باشه، میزانش به مرور کم شده باشه، نه. دی ان ایه که اگر مطابقتی باشه واسش 100% سریع مشخص میشه، ولی مشکل اینجا بود که مطابقتی واسش پیدا نمیکردن. اریک کاساب و هارلن برد به خاطر اینکه دی ان ایشون با این دی ان ای اصلا تطابقی نداشت، کاملا از پرونده تبرئه شدن. پلیس دوباره برگشت سر خونه اول. دوباره رفتن سراغ مهمونا. گشتن خیلی از مهمونایی که قبلتر باشون نتونسته بودن صحبت بکنن و پیدا کردن. حتی دوباره رفتن سراغ خود بیگ مایک. از همشون دی ان ای خواستن. همه‌شون دی ان ای دادن، ولی بیگ مایک دی ان ایش رو نداد. بیگ مایک توضیح داد، گفتش که من با وکیلم صحبت کردم. وکیلم بهم گفته که تو این اختیار رو داری که دی ان ایت رو ندی، به خاطر اینکه تو نه سابقه داری و نه تا حالا خلاف کردی. اگر دی ان ایت رو در اختیار پلیس بذاری وارد سیستم میشه. بعد وارد سیستم بشه همه فکر میکنن که تو خلافکاری. همین دی ان ای ندادنش باعث شد که الان دیگه همه شک‌ها دوباره برگشت سمت بیگ مایکو. همه میگفتن پس کار خودش یه بلای سر چلسی آورده. یه ماه بعد از پیدا شدن جسد چلسی، نتیجه کالبد شکافی رسید. چلسی بر اثر خونریزی شدید مغزی به خاطر ضرباتی که به سرش خورده بود فوت کرده بود. یه عالمه شکستگی تو بدنش بود، از جمله توی فکش و دندوناش. اوایل سپتامبر 2015 همون راننده کمپرسی دوباره با پلیس تماس گرفت. گفتش که دوباره داشته با ماشینش کار می‌کرده که این بار یه چیز دیگه پیدا کرده. موقعی که رفتن ببینن چی پیدا کرده متوجه شدن که اون یکی لنگه کفش چلسی رو هم پیدا کرده بوده. پلیس این بار با دقت بیشتری اون اطرافو گشت. کلی گشتن، چند روز گشتن تا یه جوراب شلواری سبز پیدا کردن که دقیقاً همون جوراب شلواری بود که اون شب چلسی با کاستومش ست کرده بود.
اوایل تحقیقات پلیس، یعنی همون یه روز دو روز اولی که داشتن درباره این پرونده تحقیق میکردن، یه سرنخی بهشون داده بودن ولی پلیس اصلا پیگیریش نکرده بود. الان که دیگه دوباره داشتن همه چی رو از اول بررسی میکردن، تصمیم گرفتن که یه سری هم به این سرنخ بزنن. حالا اون سرنخ چی بود قضیهش؟ شب مهمونی یه مرد سفیدپوست سیبیلو ساعتهای 3:30 نصف شب داشته اطراف خونه بیگ مایک میچرخیده. میرسه به یه خونه‌ای که یه آقای توی اون خونه زندگی میکرده. میره در اون خونه رو میزنه و به آقای میگه که جا داری امشب من بیام اینجا بخوابم. کلا رفتار مرد خیلی عجیب بوده. حالا یا مواد زده بوده یا مست بوده. مردم میترسه ازش، میگه که نه اینجا مهمون خونه که نیست. مردم بهش میگه که نمیذاری بیام داخل بخوابم. صاحب میگه نه. مرد میگه که خب اگه اشکال نداره من همینجا روی ایوون خونت بخوابم. اینقدر مرد اصلا مست و پاتیر بوده و مرد نبوده که قضیهش چیه که صاحبخونه هیچی بهش نمیگه، چون میتونسته زنگ بزنه پلیس و بگه که آره این داره مزاحمت ایجاد میکنه، ولی کاری به کارش نداشته. مردم همونجا روی ایوون خونه اون آقا میگیره میخوابه. صبحم بلند میشه و میره، ولی جلیقه‌شو جا میذاره. مرده میره میبینه توی جلیقه‌اش از این جلیقه‌ای بوده که جیبای خیلی گنده دارن. میبینه که یه دونه چاقو توی جلیقه‌شه با یه دونه طناب. صاحبخونه با پلیس تماس میگیره، ولی خب پیدا کردن اون مرد خب کار راحتی نبود دیگه. مجبور شدن برن تمام فیلمایی که اون شب هر کس از مهمونی گرفته بود و نگاه کنن. تمام فیلم‌ها، تمام عکس‌ها. صاحبخونه هم وایساده بود کنار پلیسا و داشت نگاه میکرد که یهو توی یکی از فیلم‌ها اشاره میکنه و میگه که من مطمئنم همین مرده. یه دونه شات از اون ویدیو میگیرن و همه جا پخش میکنن و میگن که اگه یه نفر این مردو دیده بیاد و اطلاع بده، که چند روز بعد خود اون مرد با پاهای خودش میره داره پلیس و میگه که میدونم دارین دنبال من میگردید، من اون شب مست بودم، میدونم حرکاتم عجیب بوده، میدونم خیلی واسه همه سوالی که من اونجا چیکار میکردم، ولی حقیقتا من اصلا حالم خوب نبوده، فقط اونجا گرفتم خوابیدم. کار بدی که نکردم، جرمی که مرتکب نشدم. با مرده کلی صحبت کردم، یکم عجیب بود، ولی به این نتیجه رسیدن که احتمالاً این دستی توی پرونده نداره. دی ان ایش رو ازش گرفتن و قرار شد که یکی دو روز بعد دوباره بیاد اونجا تا ازش تست دروغ سنج بگیرن. ولی دقیقا همون روزی که قرار بود مرد بره اونجا که ازش تست بگیرن، تکنسین آزمایشگاه با پلیس تماس میگیره و میگه که یه ایمیل واسهتون فرستادم، یه موضوع مهمیه، حتما برید چکش بکنید. وقتی رفتن ایمیل رو چک کردن، متوجه شدن که واسه دی ان ای که روی لباس چلسی و روی جسد چلسی بوده یه مطابقت پیدا شده و خب همین باعث شد که بیگ مایک و اون آقایی که جلیقه تنش بود تبرئه بشن. دی ان ای متعلق بود به مردی به اسم دنیل کلی. میدونم خیلی عجیبه اصلا این یاروی و از کجا پیدا شد بین این همه اسمی که تا الان ما گفتیم. دنیل کلی تو استان مونرو زندگی میکرد و بازرسا تا حالا حتی اسمش رو هم نشنیده بودن، مثل ما که تو کل پرونده اصلا حتی اسمش رو هم نشنیدیم. آدرس ثابتی نداشت، مرتب خونش رو عوض میکرد. چند تا بچه از چند تا دوست دختر داشت، دوست دخترش رو هم مرتب عوض میکرد. کلا تعدد خیلی دوست داشته. شغلی نداشت و بیکار بود. تو سال 2016 یه کوله پشتی دزدیده بود که توی کوله پشتیه یه سری وسایل تتو بوده که اون وسایل تتو وسایل گرون قیمتی بوده، حدود 700-800 دلار قیمتشون بوده. برای همین دزدیه دی ان ایش رو توی سیستم ثبت کرده بودن، ولی از اونجایی که مال یه استان دیگه بود پیدا کردنش خیلی زمان برد. یعنی اگه این آدم تو همون جایی که چلسی گم شده بود و به قتل رسیده بود زندگی میکرد، خیلی سریعتر تونسته بودن پیداش بکنن. با وجود اینکه دی ان ایش رو پیدا کرده بودن، ولی پیدا کردن خودش حقیقتا یکم سخت بود. از جایی که بهتون گفتم آدم بی‌ثباتی بود و خونه‌های زیادی عوض میکرد، مثل دوست دخترای زیادی که عوض میکرد، الان در حال حاضر آدرس ثابتی نداشت. خیلی باید تلاش میکردن تا پیداش کنن، ولی خب بالاخره پیداش کردن. قبل از اینکه برن سراغش داشتن با هم دیگه مشورت میکردن که چجوری دستگیرش کنیم. بریزیم یهو توی خونش یا خیلی محترمانه بریم بهش بگیم با همون بیاد. همینجوری داشتن با هم دیگه فکر میکردن که یکی از افسرهای پلیس گفتش که این آدم اصلا 2 ماهه که به خاطر پرداخت نکردن نفقه بچه‌هاش تحت تعقیبه. میتونیم از همین استفاده کنیم. خیلی محترمانه بریم در خونش بگیم که فلانی تو به خاطر اینکه نفقه بچه‌هاتو ندادی الان بازداشتی و ما باید با خودمون ببریمت. موقعی که آوردیمش خلاصه دیگه اون موقع میدونیم باهاش چیکار کنیم. برنامه همین بود. ولی خب موقعی که رفتن در خونش می‌خواستن همین شکلی بکشوننش بیرون، کلی سعی کرد که از در پشتی خونه فرار کنه. نمیدونم واقعا اینجور وقتا اینا چه فکری با خودشون میکنن. فکر میکنن که مثلا یه دونه افسر پلیس فقط جلوی در خونه وایساده، اصلا خبر نداشت که در پشتی یه عالمه مأمور وایساده. موقعی که خواست فرار کنه بالاخره دستگیرش کردن. کلی نه تنها قتل چلسی رو انکار کرد، بلکه گفتش که من اصلا نمیشناسمش. خب توی یه استان دیگه بود دیگه، یعنی
ادعا هم کرد که تا حالا نه پوسترشو دیده، نه اصلا میدونه این دختر کیه. وقتی که هی ازش سوال کردن گفتش که یه بار توی اخبار اسمش به گوشم خورده ولی اصلا نمیشناسمش، نمیدونم کیه. کلی از این مدل آدمایی بود که خیلی آدمای عجیب غریبی ان. میشینن کنارت هی میگن آره من با این زن بودم، با اون زن بودم، من عاشق رابطه جنسی ام، من عاشق موادم، من عاشق اینکه عرق بخورم، از این جور آدما. برای پلیس هم همین حرفا رو میزد. هی میگفتش که مثلا من عاشق زنای مخه، من همه زنای دنیا رو دوست دارم، من عاشق مواد کشیدنم، عاشق ماریجوانا مصرف کردنم، عاشق رابطه جنسی ام، کلا اهل عشق و حالم، 2 تا بچه از 2 تا از دوست دخترام دارم و سومی هم تو راهه. خلاصه که یعنی مثلا داشت میگفتش که من آدم خیلی اهل حالیم و از بحث و داستان و جنگ و دعوا فراری ام، چه برسه به خشونت، چه برسه اینکه بخوام یه نفر رو به قتل برسونم. یعنی مثلا منظورش این بود که کمبود ندارم که بخوام به خاطر اینکه با یه زن باشم بزنم بکشمش. زنای زیادی هستن که به من پا بدن. بهش گفتن که خیلی خوب، اگر تو چلسی رو نمیشناسی میشه برامون توضیح بدی که دی ان ای روی لباسش چیکار میکنه؟ گفتش که نمیدونم، واقعا نمیدونم چجوریاست. بعد داشت از افسران میپرسید به نظر شما چجوری دی ان ای من روی لباسش پیدا شده؟ انقدر ازش سوال کردن که گفتش که آها الان یادم اومد، شب مهمونی بیگ مایک من عقب ماشینم با یه نفر رابطه جنسی داشتم. شاید این همونه، چون من الان یادم نمیاد دقیقا کی بود، ولی خب شاید همین بوده. من باهاش عقب ماشینم رابطه جنسی داشتم، بعد با مامان بچه‌م تماس گرفتم و قرار شد که برم پیش اون، قرار شد از اونجا برم به مامان بچه‌م سر بزنم. ولی موقعی که خواستم برم سمت مادر بچه‌م، دختر خیلی سعی و سالم از ماشین من پیاده شد، خدافظی کردیم و منم رفتم پی کارم و اونم رفت پی کارش. یعنی اینجور نبود که اتفاق بدی واسش افتاده باشه. پلیسا انقدر دوباره ازش سوال کردن که گفتش که آره الان که دارم فکرشو میکنم، آره اون دختر چلسی بود. یه کار خیلی هوشمندانه ای که پلیسا کرده بودن این بود که اصلا به دنیل کلی نگفته بودن که ما چه نوع دی ان ای پیدا کرده بودیم. دنیل فکر میکرد منظور پلیسا از دی ان ای مایه منیه، برای همین هم اصرار میکرد که من باهاش رابطه جنسی داشتم، قطعا 100% با چلسی بروک رابطه جنسی داشتم، ولی یه رابطه جنسی 2 طرفه و متقابل بوده، هیچ کس این وسط به اون یکی آزار نرسونده. با خودش داشت فکر میکرد که اگه من اینو بگم، اگر منی پیدا کرده باشم، خب ادعای من میتونه مورد قبول واقع بشه و به هم بگن که خب باشه احتمالاً تو باهاش رابطه جنسی داشتی ولی یه نفر دیگه به قتلش رسونده، پس میتونی بری. اما خب دنیل داشت اشتباه میکرد. پلیسا بهش نگفته بودن اون دی ان ای که پیدا کرده بودن در واقع سلول پوستی بوده. یه موضوع مهمی بود که فقط خانواده چلسی و پلیس ازش خبر داشتن. چلسی به استخوان‌زایی ناکامل مبتلا بود. این یه بیماری نادر ژنتیکیه که یه بیماری ژنتیکی استخونیه که استخوان‌زایی مختل میشه و باعث میشه که استخوان‌ها خیلی شکننده بشن، جوری که فرد تو طول زندگیش میتونه بارها و بارها خیلی سریع خیلی کشکی دچار شکستگی‌های مختلف بشه. مثل چلسی که وقتی جسدش رو پیدا کردم بهتون گفتم کلی شکستگی توی بدنش بوده. یه نکته مهم دیگه هم این که صلبیه چشم اکثر این افراد یه حاله آبی رنگ داره. لطفاً هم نیاد بگید که صلبیه نه و سلبیه یا سلبیه، مثل فنس که من هر بار میگم فنس تو کامنت هم میگن فنس نیست بی ثبات، فنسه. به نزیزم فنسه. چلسی انقدر استخوناش ترد و شکننده بود که اون شب خیلی محکم نرفت توی چادر. دوستاش گفته بودن که اصلا محکم نه، برای همین داشتن مسخرش میکردن، چون اینا هیچ کدوم نمیدونستن که چلسی همچین بیماری داره. برای همین بهش میگفتن وای تو چقدر سوسولی، حالا مگه چی شده؟ مثلا انگار که این صورت چلسی اینجوری خورده به همون چادرها، ولی به خاطر موقعیتی که داشته، به خاطر شرایطش، بینیش اونجوری ضربه خورده بوده. حالا قضیه سلول پوستی چیه؟ سلول‌های پوستی دنیل روی بدن چلسی دیده میشد. به خاطر همین ترد بودن و شکننده بودن استخوناش، ظاهراً به خاطر فشاری که حین اون عملی که دنیل داشته با چلسی انجام میداده بهش فشار آورده، سلول‌های پوستیش مونده روی بدن چلسی، به خاطر همین وضعیت شکننده بودن استخوناش. موقعی که اینو به دنیل گفتن، گفتش که چه جالب، منم همینجوریم، منم استخونام انقدر میشکنه، میشه یه سیگار روشن کنم؟ سیگار روشن کرد و همونجور که داشت سیگار میکشید گفتش که حقیقتا من باتون خیلی صادق نبودم، میخوام دیگه از اینجا به بعد راستشو بهتون بگم. شب مهمونی من چلسی رو دیدم که داشت توی جاده واسه خودش تنها راه میرفت. رفتم سمتش و بهش گفتم که اگه کسی نیست برسونتت من میرسونمت. اونم سوار شد.
بعد با هم دیگه توی ماشین رابطه جنسی داشتیم. حین رابطه چلسی یهو گفتش که من فانتزی و اینا خیلی دوست دارم، فانتزیای رابطه‌های جنسی. دوست دارم توی رابطه، حین رابطه منو خفه کنی. همون خفه کردنایی که میدونید چیه، منظورم میدونید چیه. دنیل گفتش که من از اونجایی که با زنای خیلی زیادی بودم میدونستم، تجربه داشتم، میدونستم که خب بعضیا این چیزا رو دوست دارن و حرفه‌ای بودم. گفتم که چرا که نه، حتما برات انجام میدم. منم همین کارو کردم توی رابطه. چیزی که دوست داشت رو پیاده کردم و خفش کردم ولی حواسم بود که حالا خیلی اذیت نشه و بهش فشار نیاد. اما موقعی که تو همون وضعیت یهو ما پوزیشنمون رو عوض کردیم، احساس کردم که چلسی افتاده به خرخر، انگار نمیتونست درست نفس بکشه. من دستمو سریع جدا کردم، سعی کردم که بهش تنفس دهان به دهان بدم، سعی کردم سی پی آر انجام بدم، سعی کردم با مشت روی قفسه سینه‌اش بزنم. به هر شکلی که بود سعی کردم احیاش کنم ولی فایده ای نداشت و چلسی از دنیا رفت. از ترسم بلندش کردم، بردمش گذاشتمش عقب ماشین، ولی خب قصد نداشتم ببرمش بیمارستان چون حسابی ترسیده بودم. فقط همینطور توی خیابونا میچرخیدم و نمیدونستم باید چیکار کنم تا اینکه یهو چشمم به ریل راهن افتاد. یه دشتی اون پشت بود، تصمیم گرفتم که جسدشو ببرم اونجا بندازم. جسدشو برداشتم و بردم اونجا انداختم و یه عالمه شاخ و برگم روش ریختم. بعدم از ترسم از اونجا رفتم. بهش گفتن که خب چرا خبر ندادی؟ میتونستی خبر بدی. به هر حال طبق گفته‌های خود اگر اینجوری چلسی رو کشته باشی، این یه قتل کاملا غیر عمده. تو مقصرش نبودی. چرا خبر ندادی؟ گفتش که من اون شب کلی مواد زده بودم و کلی مشروب خورده بودم. حقیقتا دیگه یادم نمیومد جسدو کجا گذاشتم. ترسیدم که اگر به پلیس اطلاع بدم که من همچین کاری کردم، بعد بهم بگم بیا جسدو نشون بده، بعد نتونم جسدو بهشون نشون بدم، اون موقع واسم یه دردسر دیگه درست بشه. ولی دنیل کلی هیچ توضیحی نداد که چرا جسد چلسی یه جای دیگه پیدا شده و کاستومش یه جای دیگه. هرچی ازش پرسیدن گفتش که واقعا نمیدونم، شاید کسی برداشته برده انداخته اونجا. اما اولا خب کی اومده برش داشته؟ یعنی اگه کسی کاستوم رو دیده خب جسد رو هم میدیده. دوم اینکه روی کاستوم هیچ دی ان ای دیگه پیدا نشد. و خب خیلی هم میگن به احتمال خیلی زیاد چون اون شب واقعا این آدم مست بوده، خیلی های بوده، مواد زیاد زده بوده، شاید انقدر هول شده بوده و یادش نیست، خودش کاستوم رو برداشته و برده دور از جسد انداخته. میخواسته یعنی کلا همه شواهد رو قراقاتی بکنه بندازه این ور اون ور. احتمالاً هم یادش نمیومده که خودش انداخته اونجا. 22 جولای 2016 دنیل کلی به اتهام قتل چلسی بروک دستگیر میشه. دنیل از توی زندان با دوست دخترش جسیکا تماس میگیره و باهاش صحبت میکنه. خب خیلی از این تماس‌ها شنود میشه دیگه. مکالمه‌اش رو که با جسیکا داشتن گوش میدادن، به خودشون گفتن که بهتره ببینیم این جسیکا کیه و یه سری بهش بزنیم. که متوجه شدن جسیکا یکی از همکارای بکی و چلسی توی آشپزخونه اولگاست. موقعی هم که دنیل دستگیر میشه و از توی زندان زنگ میزنه به جسیکا بوده که به بکی بالاخره خبر میده. میگه که آره دوست پسر من دنیل چلسی رو به قتل رسونده. دنیل مرتب اصرار میکرد که قتل کاملا غیر عمد بوده، یه قتل کاملا تصادفی. این اصلا خودش میگفت که به نظر من قتل نیست، به نظر من یه مرگ تصادفی بوده، یه چیزی که خودش از من خواسته و من واسش انجام دادم و ولی حالا بنا بر دلایلی این خفه کردنه باعث مرگش شده. بر همینم اصرار میکرد که به قتل درجه 1 متهمش نکنن و بهش اتهام قتل درجه 2 بدن که بتونه حالا بعد از چند سال به صورت مشروط از زندان آزاد بشه. می 2017 دادگاه دنیل کلی برگزار شد. دادستان کارش قرار بود خیلی سخت باشه، به خاطر اینکه میبایست بدون حضور هیچ شاهدی و هیچ مدرک فیزیکی ثابت بکنه که دنیل کلی چلسی رو به قتل رسونده. دادستان گفت چیزی که کاملا واضح و مبرهنه اینه که دنیل اون شب از چلسی یه چیزی خواسته و خب قطعا اون چیز رابطه جنسی بوده و چلسی هم قبول نکرده و دنیل نمیتونسته جلوی خودش رو بگیره، به زور متوسل شده و در نتیجه باعث کشته شدن چلسی شده. در ادامه گفتش که از جایی که همه گفتن که اون شب چلسی ناراحت بوده، غمگین بوده، حتی اون پسری که بهتون گفتم مامانش زنگ زد گفت پسر من چلسی رو دیده، گفتش که چلسی مست بوده. با توجه به مست بودن و تنها بودن و اینکه چلسی در به در دنبال این میگشته که یه نفر برسونتش خونه، احتمالش رو میدادن چون فهمیده بودن که جسیکا همکار چلسی و بکی بوده. گفتن که شاید چلسی از توی مهمونی اومده بیرون، ناراحت بوده، پیاده داشته واسه خودش میرفته که اتفاقی دنیل رو میبینه. که باز این وسط میشه گفت ممکنه 2 تا اتفاق افتاده باشه. یا چلسی دنیل رو شناخته،
از اونجایی که شناختتش شد دوست پسر همکارش بوده دیگه، با خودش گفته که خب چه خوب این منو میرسونه، سوار ماشینش شده. یا اینکه چلسی اونقدر مست بوده که اصلا تشخیص نداده که این دنیله، یا شاید هم اصلا دنیل رو نمیشناخته چون خیلی هم با جسیکا صمیمی نبوده. میگن که شاید دنیل چلسی رو شناخته، با ماشین رفته سمتشو، بهش گفته که سوار شو. چلسی گفته که نه من سوار نمیشم و شما غریبه ای، من نمیشناسم. دنیل هم گفته که نه من غریبه نیستم، من دوست پسر جسیکا هم و توی محل کارتون تو آشپزخونه اولگا دیدم تو. چلسی همون لحظه که میبینه این آدم میشناستش اعتماد میکنه و سوار میشه. ولی هیچ فرقی نداشت، به هر حال حرفشون این بود که چلسی سوار ماشین دنیل شده و دنیل به زور بهش تجاوز کرده. کارشناس صحنه جرم توی جایگاه حاضر شد و گفتش که جسد چلسی بدجور تجزیه شده. حقیقتا ما نمیتونیم با قاطعیت اعلام کنیم که علت مرگش آیا همون خفگی بوده که دنیل ادعا میکنه یا ضرباتی که به سرش وارد شده. اما چیزی که واضحه و 100% غیر قابل انکاره اینه که امکان نداره که بر اثر تصادف تو خفه بشی و از دنیا بری. کارشناس توضیح داد که توی این روابط جنسی که بعضیا فانتزیاشون رو پیاده میکنن، این افراد مخصوصا افرادی که رابطه های زیادی دارن و دستشونه که باید چیکار کنن، میدونن باید چه میزان دستشون رو فشار بدن که طرف یه وقت اتفاقی واسش نیفته. حالا اگه یه نفر مشکل مثلا ریوی داشته باشه، آس داشته باشه، حالا اون که بکنه سریع حالش بد میشه، اما تو کیسای عادی طرف میدونه چه میزان باید دستش رو فشار بده. خفه کردن یه نفر به قصد لذت هیچ گونه شباهتی به خفه کردن به قصد کشتن نداشته. امکان نداره که تو فقط برای لذت و در حد فانتزی گلوی یک نفر رو فشار بدی و اون شخص به قتل برسه. اگر یه نفر با خفگی به قتل رسید، پس تو به قصد کشتنش خفش کردی و کشتیش. قطعاً فشاری که دنیل به گلوی چلسی وارد کرده هم زیاد بوده و هم تایمش بالا بوده. از جایی که کلی ادعا داشت رابطه جنسشون کاملا دو طرفه بوده، گفتش که چلسی خودش لباساشو درآورده، اما این اصلا امکان نداشت. اولا لباسای چلسی از وسط پاره شده بود. عمرن خودش لباساشو پاره کنه، هر چقدر مست باشه، هر چقدر هایی باشه. چرا باید لباسی که ماها واسه زحمت کشیده، تک تک برگا رو خودش با دستای خودش روی اون لباس دوخته، چرا باید لباسی که انقدر عاشقش بود و منتظر بود روز هالووین برسه تنش کنه رو خودش تو تن خودش پاره کنه؟ بعد معمولا توی این روابط جنسی دختر لباس خودش رو پاره نمیکنه، حالا اگر یه نفر وحشی هم باشه معمولا پسر از این کارا میکنه. و دو اینکه روی لباس چلسی لکه های خون دیده میشد، لکه های خون خودش، نه لکه خونی از بینیش ها. همچنان هم همه میگفتن که اون شب بینیش خون نیامده. خون هایی که روی بدنش ریخته بود به خاطر کتکایی بود که خورده بود. اگر یه نفر لباس تو تنش باشه، کتک بخوره، خونی بشه، چی جوریه که بعدش انقدر حس خوب داشته، انقدر داشته حال میکرده که خودش لباسشو بزنه پاره کنه؟ اصلا امکان نداشت. تیم دفاعی دنیل آسیب شناس شخصی خودشونو برداشته بودن و برده بودن توی دادگاه که ثابت بکنه که چلسی کتک نخورده بوده. اما خب اون شکستگی ها رو چجوری میتونستن توضیح بدن؟ کلی شکستگی روی فک و روی جمجمه و روی دندونای چلسی بوده که خب به اینجا که رسید تیم دفاعی گفتن که خب از اونجایی که خودتون گفتید که این مشکل مادرزادی استخون داشته، شاید هم به خاطر شکننده بودن استخوناش بوده. که دنیل کلی گفتش که من خودم حدس میزنم لحظه‌ای که از ماشین آوردمش پایین و انداختمش پشت ریل راهن، شاخ و برگ و اینا روش ریختم، شاید اون لحظه حواسم نبوده، مثلا یه چوب بزرگ تو دستم بوده افتاده روش، شاید برای همین اینجوری شده. ولی مگه میشه هر چقدر یه نفر استخونش شکننده باشه اینجوری نیست که کل بدنش دچار شکستگی بشه؟ قطعاً اتفاقای خیلی بدی واسه چلسی اون شب افتاده که کل بدنش دچار شکستگی شد. دنیل کلی توی دادگاه یکم ننه من غریبم بازی در آورد و گریه کرد و گفتش که من خیلی متاسفم، من آدمای زیادی، زنای زیادی تو زندگیم بودن، با همشون خوب بودم، من آزارم به هیچ کس نمیرسیده، واقعا نمیخواستم اینجوری بشه، من بیگناهم. و تا آخرش هم میگفتش که به خاطر همین چیزی که میگم، به خاطر همین رابطه جنسی و فانتزی که چلسی دوست داشته، متاسفانه این اتفاق واسش افتاده. و در آخر هم هیئت منصفه برای قتل درجه 1 دنیل کلی رو بیگناه شناختن و برای قتل درجه 2
گناهکار. البته خیلی درجه 1 و درجه 2 واسه دنیل کلی فرقی نمیکرد، چون که به هر حال به حبس ابد بدون امکان درخواست آزادی مشروط محکوم شد. تو روز آخرین دادگاه مادر چلسی انجیل با خودش آورده بود. در حالی که انجیل رو توی دستش گرفته بود، رو کرد سمت دنیل و بهش گفت که امروز من با قدرتی که عیسی مسیح بهم داده تو رو میبخشم. البته نه که فراموش کنم، چون اگه فراموش کنم انگار دخترم رو فراموش کردم، انگار که دخترم از اول وجود نداشته. آقای کلی، من تو رو به انجیل واگذار میکنم. امیدوارم که انجیل بهت کمک کنه تا از گناهات پاک بشی. بعد از تموم شدن صحبت‌های مادر چلسی، دنیل از دادگاه خواهش کرد که بهش اجازه بدن اون انجیل رو برای خودش نگه داره. بعدم رو کرد سمت همه و گفتش که من واقعا از صمیم قلبم متاسفم بابت رنجی که به این خانواده وارد کردم. قاضی هم رو کرد سمتش و گفتش که آقای کلی، تو یک قاتل و متجاوزی بیش نیستی. شاید خیلیاتون 1% به خودتون میگید که شاید واقعا این آدم همین چیزایی که میگه درست باشه، شاید آدم بدی نبوده، شاید فقط چلسی توی رزومش بوده که این بلا رو سرش آورده. ولی باید بهتون یه چیزی رو بگم، اونم این که قبل از اینکه دستگیر بشه دوباره سعی داشته به یه خانم دیگه تجاوز کنه که خوشبختانه اون خانم تونسته فرار بکنه. برای همین هم تو سال 2017 هم یه دادگاه جداگونه واسش برگزار شد و برای اون خانم هم محاکمه شد. این هم از پرونده هالووینی امروز. خیلی دوست دارم یه پرونده هالووینی دیگه هم واسهتون بذارم. البته از اونجایی که خب قبلا هم گفتم خدا رو شکر، خدا رو 100,000 مرتبه شکر، کانال های جنایی خیلی زیاد شدن، منم تنهاییم و یکم سرعت عملم پایینه. اگه تا اون موقع کسی کاورش نکرد حتما واسهتون ویدیوشو میگیرم و میذارم. اگرم که دیدید خبری نشد از ویدیوی هالووینی دیگه، بدونید که دوستان گذاشتنشو دیگه. خلاصه همین. هالووینتون مبارک. هالووین باید بگیم مبارک، کریسمس میگیم مبارک، برای هالووین هم میگیم مبارک. آره دیگه میگن هپی هالووین. آره، هالووینتون مبارک و تا ویدیو بعدی. فعلا خدافظ.